پایین یک ردیف طولانی از سنگ‌های رنگین شکسته که صدای چکچک آب بر روی آن تنها صدا بود و گاه شاید صدای جیرجیرکی تنها نیز بلند می‌شد. در این سوی دریچه بوی نا تمام فضا را پر کرده بود و قطرات آبی هم از این رطوبت روی تارهای او نشانده بود. دیوار به نم نشسته ترک خورده بود و از میان کاشی‌های کهنه کپک‌ها رشد می‌کردند. در فلزی زنگ زده بی حرکت و ساکت، گاهی قطره آبی که از نم و رطوبت حمام قدیمی بود به خود می‌دید و دیگر هیچ. بالا آسمان سیاه شب پشت دریچه شیشه‌ای بود و شاخه آفت زده درخت نارنج که به سمت دریچه سرخم کرده بود. باد می آمد و هر لحظه شدید و شدیدتر می شد. طوفان در راه بود. چند لحظه بعد نور خیره کننده صاعقه و پس از آن صدای مهیب رعد آرامش باغ را برهم زد. شاخه‌های درختان در تاریکی شب با باد به حرکت در آمده بودند و خوفناک می‌نمودند. پرنده‌های باغ به گوشه‌ای خزیده بودند و صدایی از آنها شنیده نمی‌شد. تارهای عنکبوت‌های باغ یکی یکی نابود می‌شد و بارانی که شروع شده بود از روی برگ‌ها بر روی تارها می‌ریخت و ناگهان از هم منهدمشان می‌کرد. حتی گوشه دیوار درون ناودان شبکه تارهای کوچکی بود که با یورش آب باران از هم گسست. نگاهی به مگس سبزی کرد که در لفافه‌ای سفید گوشه دیوار آویزان بود. صبح مگس مثل حشرات کوچک دیگری به خیال پناه گرفتن از گوشه باز کنار دریچه به داخل حمام خزیده بود و پرواز کرد. ناگهان بالهایش را گرفتار دید و بعد از آن همه تقلا عاقبت به سرنوشت خود راضی شد و حالا آرام گوشه دیوار مرده بود. به نور خیره کننده صاعقه نگاه کرد و تاب خورد. بعد آهسته از دریچه شیشه‌ای بالا رفت. تارهای پشت دریچه خیس و پاره شده بودند و عنکبوت باقی آهسته خود را به درون سوراخی فرو برد. اما تار او، یک دستگاه عظیم و طبقه طبقه، از این سوی دیوار کنار دوش کهنه تا انتهای دسته در و از آن سو تا سوراخی که در آن می‌ماند. حتی پشت در آهنی تا امتداد دیوار تارهای ضخیم و محکمی تنیده بود و صدها پیچیده سفید روی آنها تاب می‌خوردند. تاریکی و عنکبوت‌های بیخانه و پرنده‌های پنهان شده و باغ طوفان زده را رها کرد و در سوراخ امن خود همانطور که به پشت دریچه نگاه می‌کرد آرام گرفت.
صبح مثل همیشه آمد، با خورشید و آفتابی که بین همه تقسیم شد. قطره‌های باران هنوز از روی برگ درختان می‌چکید. نسیم ملایمی درختان خسته از باد هولناک شب را نوازش می‌داد. از شیشه خیس دریچه نگاهی به بیرون انداخت. عنکبوتی خسته از گوشه گلین دیوار بیرون آمد. به تارهای پاره‌اش نگاهی کرد و رفت. پرنده ها روی شاخه درختان مستانه آواز می‌خواندند و آفتاب می‌گرفتند. عنکبوت دیگری از شاخه درختی آویزان شد و دوباره شروع کرد به تنیدن تار. از دریچه بیرون را می‌دید. با همه ویرانی‌ها دوباره زندگی به جریان در آمده بود. همه چیز از نو شروع می‌شد. اما این سوی دریچه او مانده بود، بی هیچ آسیبی. با دنیایی از تار و دام و طعمه، با دنیایی ساکت و مرموز. پروانه‌ای آهسته از کنار دریچه پرید و گذشت. باز تنها شد. هنوز باد کاملا آرام نگرفته بود. صدایی آمد، مهیب‌تر از رعد و خروشان‌تر از طوفان. در آهنی با صدایی شکسته و دردآور باز شد و صدای طنین گام‌هایی سنگین بر سنگ‌های رنگین آمد. فضای نم گرفته به نفس‌های گرم عادت نداشت. و بعد صدای ریزش آب. دوش حمام به غرش آمد و بعد از مدت‌ها قطره چکاندن دلش را خالی کرد و بغض ترکاند. هوای سرد کم کم گرم می شد و تارها را قطره‌های درشت عرق پر می کرد. آن بیرون هوا صاف و دلچسب بود و اینجا به جهنمی بدل می شد. آب مثل آبشاری خروشان از سوراخ‌های بسیار پایین ریخت و یکباره فضا را پر کرد از بخار و بعد خاموش شد. چشم‌هایی میشی و درشت تارهای عنکبوت را کنار دوش دید. آن پایین را هم. در تکانی خورد. پشت درها هم پر از تار بود. آنجا، اینجا. چشم‌ها تنگ شدند و فکری به آنها خزید. صدای ریزش آب بر سطلی سرخ گوش عنکبوت را آزرد و یک آن توده‌ای عظیم از آب تمام تارهای پشت در را شست و برد. حالا نابودی به این سوی دریچه آمده بود. با حسرت به عنکبوت آن سوی دریچه که با سرسختی تلاش می‌کرد از گوشه دیوار دوباره به سمت دریچه تار بتند نگاه کرد. حرارت داغ آب را بر روی بدنش حس کرد و تا خواست به جنبد و به سوراخ بخزد با آبها به پایین لغزید. تارهایش یکی پس از دیگری فرو می افتاد و در شیاری از آب داغ به سمت نقطه‌ای سیاه کشیده می شد. آن سوی سنگ‌های رنگین حفره‌ای بود به تاریکی شب و شاید از شب تاریک‌تر. دیگر صدایی از جیرجیرک تنها نمی آمد و او نیز در شیاری از آب به سوی حفره کشیده می شد. در یک لحظه تمام فضا بخار آب داغ بود و از آن میان بوی مرگ می آمد. عنکبوت و جیرجیرک به دهانه حفره رسیده بودند.
نظری حسرتبار به دریچه، درخت نارنج، آفتاب و باغ انداخت و فرو رفت. از آن پایین تنها یک روزنه به بیرون راه داشت و آن هم کم کم محو می شد. عنکبوت فقط یک چیز می خواست، یک زاویه برای زندگی.